امشب در 24 هشدارهای تازه آمریکا به ایران در ارتباط با حملات سایبری. تحریم‌های تازه واشنگتن علیه شرکت‌ها و افراد ایرانی. پلیس فدرال آمریکا از تشکیل یک گروه ویژه برای مقابله با فعالیت‌های جمهوری اسلامی خبر داد. دیدار محرمانه رابرت مالی با نمایندگان کنگره آمریکا درباره روند مذاکرات احیای برجام. اولیانوف از پایان جلسه شورای حکام بدون صدور قطعنامه خبر داد. نشست خانواده‌های قربانیان هواپیمای مسافربری اوکراینی در واشنگتن. تلاش برای بررسی اتهامات جنایت علیه بشریت و جرایم جنگی جمهوری اسلامی در دیوان بین‌المللی کیفری. و درخواست 21 مقام اروپایی پیشین از نخست وزیر بلژیک اسدالله اسدی رو به ایران باز نگردونید. مقامات سابق اروپایی میگن تحویل او به ایران به سخره گرفتن قانون در اروپا است. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. نیمه شب در تهران و 3:30 بعد از آن اینجا در واشنگتن، جایی که وزارت خزانه‌داری آمریکا ساعتی پیش 10 فرد و 2 شرکت ایرانی رو به دلیل انجام 100 تا حمله سایبری در 2 سال گذشته علیه شرکت‌ها و سازمان‌های آمریکایی از جمله زیرساخت‌های حیاتی این کشور تحریم کرده. وزارت دادگستری آمریکا اعلام کرده 2 شرکت افکار سیستم یزد و ناجی تکنولوژی هوشمند فاتر با هک شرکت‌های مرتبط با زیرساخت‌های حیاتی آمریکا اپراتورها رو مجبور به پرداخت ارزهای دیجیتالی تا سقف $500,000 می‌کردند. در کیفرخواست 20 صفحه‌ای FBI، منصور احمدی، احمد خطیبی و امیرحسین نیکابین مدیران این شرکت‌ها و 7 نفر دیگه به حمله سایبری به سازمان‌های مهم آمریکایی از جمله شهرداری یونیون کانتی در نیوجرسی و شرکت‌های برق در میسیسیپی و ایندیانا متهم شدند. همینطور این افراد با اتهام حملات باج‌افزاری در سایر کشورها از جمله بریتانیا، روسیه و ایران روبرو هستند. کریستوفر رای، مدیر FBI، ساعتی پیش با اعلام کیفرخواست علیه این افراد و شرکت‌ها از تشکیل یک گروه امنیتی برای مقابله با تهدیدات سایبری ایران خبر داد. امروز من کیفرخواست 3 شهروند ایرانی رو به دلیل نقش اونها در یک طرح چند ساله برای به خطر انداختن شبکه‌های صدها شرکت، سازمان و مؤسسه اعلام می‌کنم. بسیاری از آنها خدمات مهمی را ارائه می‌دهند که همه ما هر روز به آنها تکیه می‌کنیم. من در مورد مراکز خدمات درمانی، شرکت‌های برق و سازمان‌های دولتی در سراسر ایالات متحده و در جهان صحبت می‌کنم. من امروز تشکیل یک گروه مشاور امنیت سایبری مشترک توسط FBI، نیروهای پلیس و سازمانهای اطلاعاتی در آمریکا و خارج از کشور را اعلام می‌کنم. این گروه بر تهدید گسترده‌تر هکرهای وابسته به دولت ایران که به طور فعال شهروندان آمریکایی و زیرساخت‌های حیاتی ما را هدف قرار می‌دهند متمرکز خواهد بود. کریستوفر ری یا رای بود، رئیس FBI. گفته شده متهمان احتمالاً همین حالا هم در ایران هستند و متواری. همکارم گلاری هان اینجا در استودیو به ما پیوسته. تا لحظات دیگه با او صحبت خواهیم کرد در مورد جزئیات این تلاش‌های ایران برای حملات سایبری به سازمان‌های آمریکایی و واکنشی که پلیس فدرال آمریکا FBI داشته در مورد این تلاش‌های جمهوری اسلامی. گلاره اینجا به ما پیوسته. گلاره چه بیشتر می‌دونی؟ بله فرداد، همونطور که گفتی تنها چند ساعت از انتشار در واقع این خبر میگذره از صحبت‌های کریستوفر رای مدیر FBI و انتشار کیفرخواست و متن اون تنها چند ساعت میگذره، اما تبدیل شده به سطر اخبار مجلات و روزنامه‌های آمریکایی. در متن این کیفرخواست گفته شده که به نظر نمیرسه که شواهدی وجود داشته که این افراد به طور مستقیم تحت نظارت دولت جمهوری اسلامی داشتن فعالیت می‌کردن، هرچند در بیانیه وزارت خزانه‌داری آمریکا که به طور مستقل منتشر شده گفته شده شواهدی وجود داره که این افراد ارتباطاتی با سپاه پاسداران جمهوری اسلامی داشتن. در متن کیفرخواست همچنین اومده که این هکرهای ایرانی که در واقع این 3 نفر که هدف اصلی تحریم‌های وزارت خزانه‌داری آمریکا هستند و در لیست FBI هم اومدن، اینا در واقع مدیران 2 شرکت تکنولوژی در تهران هستند که با هدف قرار دادن بیش از 100 سازمان و نهاد خصوصی و دولتی
دولتی و نیمه دولتی سعی در باجگیری و اخاذی داشتن. گفته شده شیوهی که استفاده می‌کردن در واقع نفوذ به این سازمان‌ها، تغییر در واقع کدها و رمزگذاری به نوعی بوده که از در واقع اپراتورها درخواست می‌کردن مبالغی رو حتی تا سقف $500,000 به صورت بیت کوین را یا رمز ارز به حساب اونها واریز بکنن و به این ترتیب میتونستن در واقع اون آپریشنشون رو ادامه بدن. باج افزار بوده در واقع. بله، در واقع نرم افزارهای با نصب نرم افزارهای باج افزاری این کارو میکردن. و این چیز دیگه‌ای که مورد توجه توی این کیفر خواست سازمان‌های هدف این هکرها هستن. از سازمان‌های در واقع مرتبط به سازمان هوافضا، حمل و نقل، انرژی، خدمات بهداشتی بگیر تا در واقع اقامتگاه‌های مربوط به افراد بیخانمان و در واقع قربانیان خشونت خانگی هدف در واقع این هکرها قرار گرفتن. به نظر عجیب میرسه، اما در این حال رویترز گزارشی داره که میگه در 10 سال گذشته شامل افزایش حملات هکری از جانب ایران بودیم، اما این در واقع تنوع و این اهداف متنوع که به نظر میرسه هدفشون احتمالاً جذب، اونطوری که رویترز میگه، جذب اطلاعات برای سپاه پاسداران هست، به نظر میرسه که ابعاد تازه‌ای الان داره به خودش میگیره. ممنونم از تو همکارم گلاره هانی اینجا در استودیو با ما. در خبری دیگه شرکت آمریکایی امنیت سایبری پروف پوینت در گزارشی گفته هکرهای مرتبط با حکومت ایران در کارزاری جدید متخصصان امور خاورمیانه، امنیت هسته‌ای و تحقیقات ژنوم رو هدف قرار دادن. پروف پوینت گفته عامل این حملات گروهی به نام TA453 هستند که اقدامات اونها با گروه‌های هکری احتمالاً وابسته به سپاه پاسداران مثل APT42، بچه گربه‌های ملوس و فسفر همپوشانی داره. بنابر گزارش شرکت پروف پوینت همه این حملات با یک ایمیل فیشینگ شروع میشه که در اون هویت افراد حقیقی در مؤسسات تحقیقات سیاسی خارجی کشورهای غربی با هدف جمع‌آوری اطلاعات برای سپاه پاسداران جلب میشه. نریمان غریب، پژوهشگر اینترنت از لندن، با مصداق غریب، همونطور که خودتون هم توییت کرده بودید، اتفاقا اول در همین شبکه ایران اینترنشنال در برنامه تیتر اول به همین موضوع پرداخته شده بود. الان در گزارش قبلی هم شنیدیم. به نظر میاد که در زوایای مختلف، به شکل‌های مختلف، در موارد قابل توجه به نظر حکومتی و شاید در مواردی هم بازیگران غیر حکومتی، به نظر میاد که یک زمین مهیایی در ایران فراهم شده برای فعالیت هکرها. درست، اولین بار تو برنامه تیتر اول بود که توسط لب دوختگان و مدارک اظهار کردن به تیتر اول و افشاگری اونجا انجام شد. فرداد این تفاوتی که این هکرها با هکرهای دیگه دارن، ببین اینا کارهای کثیفی انجام میدن. یعنی مثلا میرن به بیمارستان کودکان بوستون، دیدیم حمله سایبری کردن، می‌خواستن اونجا به هم بریزن، به خاطر تخریبی کنن. و اینا تو گروهی که گفتیم مثلا تو گزارش پروف پوینت هم بود که دیروز منتشر شد، همین کسایی که امروز تو لیست تحریم قرار گرفتن و وانتد اف بی آی شدن، همونا تو چارمین کیتن هستن، گربه‌های ملوس، سالاد، فسفروس و بقیه گروه‌ها. و اینا زیر نظر یک کسی کار میکنن تو واحد 2000 سپاه پاسداران، اسمش هست، بهش میگن حاج نعیم. اسم دقیقش رو بهت بگم، نمیدونم داری فکر میکنی یا ارتباطمون قطع شد یا حاج نعیم هکت کرد، نمیدونم کدوم یکی از این سه. نه آخه اطلاعاتی که نوشتم خیلی زیاد بود، برای همین خواستم خیلی سریع بگم که چیه. بعد ببین این داستانی که اتفاق افتاده، الان همشون باز دوباره این کارا رو ادامه میدن. بعد یه ویدیو هم دیدیم که در توییتر منتشر شد که یه گروهی هست به اسم بازم اسمش یادم رفت اسمشو، و یه لکه سیاه بکنم اشاره نکنم، اونم توی تهران بودش و یه گروهی رفتن توی آفیس اونا، نزدیک آفیس اونا، ازشون فیلم برداری کردن. من میخوام بگم که همه اینا که فکر میکنن که پشت کیبورد نشستن و ناشناس میمونن، یه روزی بالاخره تصویرشون میاد بیرون و شناخته شده میشن برای جهان. از نظر عملیاتی در خیلی از موارد اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکن، به نظر نمیاد که هکرهایی که در ایران فعالیت دارن میکنن، چه اونهایی که طبیعتاً حکومتی هستن، چه اونهایی که ممکنه مستقل دارن کار میکنن، به پیچیدگی بسیاری از هکرهای دیگری که مثلا در کشورهایی مثل روسیه میبینیم باشه. در خیلی موارد معمولاً حملات فیشینگ هست یا تلاش برای هک کردن از طریق هک‌های اجتماعی، اینطور نیست؟ دقیقاً.
دقیقا همینطوره. ببین تعداد خیلی کمی هستن که الان دارن فعالیت میکنن تو حالا این حوزه سایبری با سپاه پاسداران. اون هم که قبلا کار میکردن اومدن بیرون و بیشتر اینا کارهای چرخشی انجام، مثلا یه سری استخدام میکنن، بعد دوباره یه سری دیگه از شرکت میرن میندازن بیرون، بعد دوباره کسای دیگه استخدام میکنن و همونطور که گفتی به خاطر که ابزار و دانششون اونقدر ندارن همین کارهای فیشینگ و کارهای ساده انجام میدن. خب میدونیم که تو دنیای اینترنت هم که هر روز یه حفره امنیتی پیش میادش، یعنی پیدا میشه و خب جای تعجب نره. ولی اینکه شما مثلا از این حفره امنیتی استفاده کنید برید مثلا به بیمارستان کودکان حمله کنید، این دیگه مثلا کار یه هکر مثلا معمولی واسه اخبازی معمولی نیست، اونم اشتباهه ولی یه کار تروریستیه. ولی همین حملات ساده یا همین فیشینگی که بهش اشاره کردیم در خیلی موارد جواب داده و خیلی ها رو موفق شدن که به کامپیوترشون به دستگاهشون نفوذ کنن. دقیقاً مثلا همین یه گزارش هم بچه‌ها منتشر کردن تو سرفا که هکرها میرفتن از طریق لینکدین و توییتر اول ارتباط برقرار میکردن و حتی میرفتن روی گوگل هنگات، حالا زوم، یه مصاحبه تصویری هم انجام میدادن با یه تصویر فیک و جعلی. و وقتی که متقاعد میشد اون قربانی که اون طرف واقعی هستش، لینکشون و لینک فیشینگ رو میفرستن. برای همین خیلی این مهندسی اجتماعی خیلی داره زیادتر و پیچیده‌تر میشه به خاطر حالا دیپ فیک هایی که داره میاد جدید و واقعا باید مردم خیلی مواظب باشن واسه این، یعنی فعالین سیاسی و کسایی که واقعا یه کار مهم میکنن. ممنونم از تو. نریمان غریب، پژوهشگر اینترنت از لندن با ما. سنای آمریکا در حال بررسی طرح قرار دادن روسیه در فهرست کشورهای حامی تروریسم. در صورت تصویب این طرح، تحریم‌های بیشتری از جمله ممنوعیت معامله با افراد حقیقی و حقوقی روس وضع میشه. کاخ سفید با این طرح مخالفه، اما سناتور لینزی گرام و ریچارد بلومنتال که از حامیان این طرح هستند به همکارم آرش علایی گفتن کنگره قصد داره تا در زمینه سیاست‌گذاری خارجی جلوتر از کاخ سفید عمل کنه. آرش علایی همکارم از کنگره با ماست. آرش، سناتور لینزی گرام گفته اطمینان بالایی داره که این طرح در سنا تصویب بشه. واکنش‌ها در کاخ سفید به نظر نمیاد که اونقدر همراه با کنگره بوده باشه تا حالا دست کم. و آقای لینزی گرام گفتش که از حمایت بخشی از دموکرات ها هم برخوردار هست و مخصوصا از حمایت رئیس مجلس نمایندگان خانم لنسی پلوسی. ایشون هم گفتش که حمایت میکنه از این طرح. واقعیت این است که مدت زیادی است که فشار روی کاخ سفید الان داره میاد برای اینکه بخواد روسیه رو به عنوان کشور تروریستی معین کنه. هم فشار از طریق اوکراینی هاست، هم فشار از طریق بعضی از اعضای تندرو در کنگره آمریکاست و الان هم سناتور لینزی گرام در این کنفرانس خبری که ظاهر شد و صحبت کرد بیشتر راجع به این صحبت کرد که از اون حرکاتی که تا کاخ سفید کرده راضی است. از کاخ سفید تمجید کرد، گفت سلاحایی که به اوکراین داده تاثیرگذار بوده، ولی همینجوری که شما هم در مقدمه خوندی تصمیم گرفتن نمایندگان کنگره که جلوتر از کاخ سفید حرکت کنند در یک سری مواردی که مربوط به سیاست خارجی میشه. از آقای لینزی گرام راجع به روابط روسیه و جمهوری اسلامی پرسیدم، سفر پوتین به تهران و واقعیت این که جمهوری اسلامی داره پهپادهای نظامی به روسیه میفروشه. سلاح‌هایی که از طرف جمهوری اسلامی به عنوان حامی اصلی تروریسم به روسیه فرستاده شده قراره برای نابودی دموکراسی استفاده بشه. پوتین قراره از این سلاح‌ها بر ضد اروپا استفاده کنه. زمانی که درباره جمهوری اسلامی حرف میزنیم و اینکه سران این حکومت چه کسانی هستند، باید اینو به یاد بیاریم که وقتی پوتین احتیاج به کمک داشت، اونا پشتش در اومدن و بهش کمک کردن. پوتین به یک حکومت قانون شکن مثل جمهوری اسلامی تکیه کرده و از تسلیحاتشون داره استفاده میکنه. این واقعیت که روسیه الان مجبور شده از سلاح‌های ایرانی استفاده کنه نشون میده که ارتش روسیه الان در چه موقعیتیه و کجا قرار گرفته. سناتور لینزی گرام بود از کارولینای جنوبی در گفتگو با همکارم آرش علایی. آرش، کم برای ما تشریح بکنه که اگر این تلاش‌های سنا به نتیجه برسه و روسیه به لیست کشورهای حامی تروریسم اضافه بشه که در حال حاضر 4 تا هستن، یعنی کوبا، کره شمالی، ایران و سوریه، چه معنا مفهومی داره برای کسانی که با سوریه کار تجاری میکنن؟ برای خود روسیه به چه معنایی هست؟
خب اولین معنیش این است که انزوای بین‌المللی این 4 کشوری که شما اسمش رو آوردی، کوبا، ایران، ونزوئلا، کره شمالی، کشورهای منزوی هستند، کشورهایی هستند که حداقل ما می‌بینیم بسیاری از متحدین ایالات متحده حتی نمیتونن باشون ارتباط داشته باشن. حتی در مورد جمهوری اسلامی کشورهایی مثل کره جنوبی و ژاپن که تا مدت‌ها نفت جمهوری اسلامی رو خریده بودن نمیتونستن پول جمهوری اسلامی رو پرداخت کنن، مجبور بودن پولاشون رو بلوکه شده در یک حساب نگه دارن، بگن حالا اینجا میمونه تا شما مشکلت با آمریکا حل بشه. به طور خودکار روسیه اون وقت از سیستم دلار بیرون خواهد افتاد. نفت در دنیا با دلار و یورو معاوضه میشه، نه با روبل و ریال، و این خودش یک بخش دیگری هم به مشکلات روسیه اضافه خواهد کرد، به خاطر که وقتی که به عنوان کشور حامی تروریست اگر شناخته بشه، اگر این طرح تصویب بشه، اون وقت دسترسی روسیه به دلار بسیار محدود خواهد شد، دسترسی بانک‌های روسیه به دلار بسیار محدود خواهد شد و هر فرد حقیقی و حقوقی هم که بخواد به عنوان یک شرکتی که داره حالا نفت میخره یا میفروشه یا داره سعی میکنه که با روسیه ارتباط اقتصادی داشته باشه، اونها هم تحت فشار قرار میگیرن، باید معافیت دریافت کنن از وزارت خزانه داری، باید معافیت دریافت کنن از وزارت امور خارجه و در نهایت افرادی که افراد ثانویه و که شرکت‌های ثانویه‌ای هم که با اون شرکت‌های روسی در ارتباط هستند اون وقت دچار دردسر خواهند شد به سادگی اگر یک نفر از اون افرادی که در شرکت روسی بوده جزو و مشمول اون تحریم‌های آمریکا شده باشه. ممنونم از سارش علای خبرنگار ما در کنگره آمریکا. ساعتی پیش نماینده ویژه آمریکا در امور ایران در جلسه محرمانه با نمایندگان کنگره درباره روند مذاکرات احیای برجام گفتگو کرد. همزمان نماینده روسیه در مذاکرات احیای برجام از پایان جلسه شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی بدون صدور هیچ قطعنامه‌ای خبر داد. میخائیل اولیانوف در توییتی گفته بحث بر سر راستی آزمایی و نظارت در ایران در نشست شورای حکام به پایان رسید. هیچ قطعنامه یا تصمیمی در این مورد اتخاذ نشد و فقط تبادل دیدگاه صورت گرفت. وزیر خارجه ایران هم در گفتگو با همتای عمانیش ضمن تاکید بر پایبندی ایران به مذاکرات احیای برجام گفته صدور بیانیه غیر سازنده هیچ ثمری نداره. حسین امیرعبداللهیان گفته اگر آژانس وظیفه‌اش رو در قالب فنی و به دور از سیاستکاری دنبال کنه، در صورت واقع‌بینی طرف آمریکایی رسیدن به توافق امکان پذیره. همزمان آنتونیو گوترش دبیرکل سازمان ملل متحد هم قبل از گردهمایی سالانه رهبران جهان در مجمع عمومی سازمان ملل نشست خبری برگزار کرده. در این نشست خبری آقای گوترش از اهمیت استقلال آژانس بین‌المللی انرژی اتمی حرف زده و گفته که به احتمال زیاد با ابراهیم رئیسی دیدار میکنه و 2 مسئله احیای برجام و نقض حقوق بشر در جمهوری اسلامی رو مطرح میکنه. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی یک رکن بسیار مهم در عرصه بین‌المللی است. سازمانی مستقل و استقلالش باید حفظ بشه. آژانس بین‌المللی انرژی اتمی نمیتونه ابزار دست یک طرف علیه طرف‌های دیگه و کشورهای دیگه باشه. من فکر می‌کنم آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داره کارش رو بر اساس جوانب فنی که آژانس باید بهشون بپردازه و دانش و قابلیتش داره که بهشون بپردازه، بر اساس اونها داره کارش انجام میده. پیام من به دولت ایران و هر دولت دیگه که در این مشکل جزء طرفای مشکل هست این است که شرایط رو ایجاد بکنن برای اینکه همکاری موثر بتونن با آژانس بین‌المللی انرژی اتمی داشته باشن، چون این روی اعتبار هر توافقی تاثیر خواهد گذاشت. فکر می‌کنم با آقای رئیسی دیدار خواهم داشت و واضحه که 2 مسئله برجام و سوابق حقوق بشری در دستور کار این دیدار خواهد بود. آنتونیو گوترش بود دبیرکل سازمان ملل متحد. سخنگوی وزارت خارجه آمریکا هم سه‌شنبه به خبرنگاران گفته که ایران اخیراً از بسیاری جهات یک گام به عقب برداشته. علی واعظ مدیر گروه ایران در پروژه بین‌المللی بحران از واشنگتن با مساق واعظ مطالبی که شما منتشر کردید و گفتگوهایی که در کلاب‌هاوس و جاهای دیگر در این روزها داشتید رو وقتی گوش می‌کردم، برداشت من این هستش که حتی شما هم و سازمان شما هم که کم و بیش موافق توافق هسته یا برجام بوده، به نظر امید چندانی به احیا دیگه ندارید. بعد سخت هست امیدوار بودن به احیای برجام با در نظر گرفتن اینکه 1.5 سال بعد از شروع مذاکرات به منظور احیای این توافق همچنان طرفین فاصله جدی از هم دارن
و واقعا پنجره‌ای که باز بود رو به بسته شدن هست و من فکر نمی‌کنم حتی بعد از انتخابات کنگره آمریکا در ماه نوامبر هم این اختلافاتی که وجود داره به خصوص بر سر مسئله پادمان‌ها و تضمین‌هایی که ایران به دنبال اونها هست به سادگی قابل حل باشه. یک اشاره کردید به اینکه شاید دو طرف بتونن یک خطوط قرمزی رو ترسیم بکنن و حداقل به این رضایت بدن که از خطوط قرمز همدیگه عبور نکنن. اگر در خفا همچین خطوط قرمزی رسم شده و دو طرف در موردش حرف زدن، گمان نمی کنید که اتفاقاً نرسیدن به یک توافق از منظر سیاسی هم برای واشنگتن و هم برای تهران بهتره؟ ببینید، به هر حال واقعیت این هست که برنامه هسته‌ای ایران همونطور که دیدیم در چند هفته و چند ماه گذشته به سرعت داره پیشرفت میکنه. ایران داره سانتریفیوژهای پیشرفته تری رو کار میذاره و همچنین آمریکا همچنین هفته یک بار تقریبا تحریم اعمال میکنه بر ایران و بنابراین هر دو بدون اینکه اذعان کرده باشن در عمل در واقعیت به دنبال این هستن که به دنبال گزینه‌های جایگزین هستن. مشکل این هست که الان به مرحله‌ای رسیدیم که ایران جز این که اقدام بسیار تحریک‌آمیزی در زمینه هسته‌ای انجام بده مثل غنی‌سازی 90% یا اخراج بازرسان آژانس، واقعا دیگه گزینه چندان زیادی در دست نداره برای جلب توجه و گذاشتن فشار بر غرب. غرب هم از لحاظ تحریم، آمریکا که تقریبا خودش رو خلع سلاح کرده و تنها جز این که اروپایی‌ها بپیوندند و تحریم‌های سازمان ملل رو برگردونن، واقعا نمیشه تصور کرد که گزینه‌ای وجود داشته باشه که تأثیر اقتصادی و عمده‌ای بر ایران داشته باشه. و بنابراین برای همین پرسیدم، فکر نمی‌کنید هزینه سیاسی کمتری داره اگر وارد توافق نشن؟ برای اینکه اگر بالاخره دولت آقای بایدن وارد توافق میشد، بدون شک فشارهای جمهوری خواهان برش بود که با توافقی بعد دوباره ایران رو قوی‌تر از گذشته کرده و احتمالاً در ایران هم بسیاری از حامیان حکومت مخالف یک توافق احتمالی بودن. تهران بالاخره در چند سال گذشته تونسته زیر همین تحریم‌ها به بقاش ادامه بده، واشنگتن هم به تحریم‌ها ادامه داده. به نظر این موقعیت بدون تغییر برای دو طرف شاید هم از نظر سیاسی خیلی بد نباشه، اینطور نیست؟ در حال حاضر اینطور هست، ولی این نردبان تنش که دو طرف ازش بالا رفتن تقریبا داره به انتهای خودش میرسه. منظور من این هست که شرایط فعلی که در اون نه توافق هست و نه بحران جدی هست شرایط قابل دوامی نیست و دیر یا زود طرفین از خطوط قرمز همدیگه عبور خواهند کرد و امکان یک درگیری نظامی به شدت بالا خواهد رفت و به همین علت هست که ما هشدار دادیم که لااقل اگر نمیتوانند توافق را احیا بکنن و یا مثلا به یک توافق موقت دسترسی پیدا کنن یا به یک اقدام در مقابل اقدام دست بزنن، اگر هیچ کدوم از این گزینه‌های دیپلماتیک در اختیارشون نیست، لااقل این هست که بر سر خطوط قرمز یکدیگه توافق بکنن، امری که تا به حال صورت نگرفت. و خیلی کوتاه، اگر به این خطوط قرمز هم رضایت ندن، فکر می‌کنید یک نزاع نظامی اجتناب ناپذیره؟ قطعاً میشه گفت که چنین اتفاقی خواهد افتاد، به خاطر اینکه ببینید همین الان هم زمان گریز ایران تقریباً فقط چند روز هست و ادامه این روند اسرائیل رو قطعاً در شرایطی قرار خواهد داد که یا رأساً اقدام خواهد کرد یا به آمریکا فشار خواهد آورد که برنامه هسته‌ای ایران رو از طریق نظامی محدود بکنه. ممنونم از شما علی واعظ، مدیر گروه ایران در پروژه بین‌المللی بحران از واشنگتن با ما. 21 مقام سابق اروپایی در نامه‌ای از نخست وزیر بلژیک خواستن اسدالله اسدی رو به ایران باز نگردونه. امضا کنندگان از نخست وزیران و وزرای سابق اروپایی هستند. در این نامه اومده که تروریسم تهدید بزرگی برای ارزش‌های دموکراتیک و مبارزه با اون یک هدف مشترک. در بخشی از این نامه اومده که برگرداندن طراح اصلی عملیات تروریستی به سخره گرفتن حاکمیت قانون در اروپا و موجب مسئولیت تروریسم دولتی جمهوری اسلامیه. مقامات سابق اروپایی با اشاره به گروگانگیری شهروندان اروپایی در ایران نوشتن جمهوری اسلامی به گفته اونها در حال پر کردن انبار گروگان‌های غربیه تا اونها رو ابزاری برای گرفتن امتیاز بکنه. مقامات سابق آلمان، بلژیک، فرانسه، فنلاند و ایسلند از جمله امضا کنندگان این نامه بودند. اسدی یکی از 20 نفری که در لیست سیاه تروریستی اتحادیه اروپا قرار داشته که به خاطر طراحی بمبگذاری در همایش 4 سال پیش مجاهدین خلق در فرانسه محکوم شده. توافق استرداد محکومان با ایران 2 ماه پیش توسط مجلس بلژیک تصویب شد. دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک، به ما پیوسته
خانم صفایی، به نظرتون اهمیت این نامه چه هست؟ آیا واقعا این امکان وجود داره که دولت بلژیک رو از یک استرداد احتمالی عقب بشونه؟ این نامه هم مثل تمام اقدامات دیگه‌ای که انجام شده اهمیت خودش رو داره. یعنی در واقع هزینه استرداد اسدالله اسدی رو برای دولت بلژیک سنگین‌تر و سنگین‌تر میکنه. اما البته هم نباید فراموش کرد که دولت بلژیک از طرف دولت‌هایی مثل فرانسه و آلمان برای این مسئله قبلا حمایت شده. یعنی در واقع موافقت اونها رو داشته برای اینکه این کار رو بکنه. ولی با این حال این نامه وزیرا ارزش خودش رو داره. اما مهمتر از اون اقدامی که طی 5 روز آینده دادگاهیه که در خود بلژیک در بروکسل برقرار خواهد شد برای اینکه تصمیم بگیره همونطور که استرداد اسدالله اسدی رو 1 ماه پیش به صورت موقت ممنوع کردن به ایران، تصمیم بگیره که آینده این ممنوعیت دادگستری بر این قانون تصویب شده چه خواهد بود. به شدت مخالف این استرداد احتمالی بودید و حتی تصویب این طرح، چقدر خوشبین هستید به اینکه این حکم دادگاه تمدید بشه؟ من تمام امیدم اینه که در واقع دادگاه 5 روز آینده این حکم رو تمدید کنه و همونطور که میدونیم در واقع بلژیک و اروپا باید متعهد باشن به این که جلوگیری کنن از اقدامات تروریستی در خاک اروپا. امیدوارم که دادگاه بتونه به این رأی بده که این مغایرت داره با قانون اساسی بلژیک، که در این صورت حتما استرداد اسدالله اسدی جلوگیری میشه و اینکه احتمالش وجود داره، ولی خب باید دید که چگونه پیش میره. ولی همین که تا این همه کشیده شده و هنوز اسدالله اسدی اینجا، در حالی که 1 ماه پیش فرش قرمزش هم پهن کرده بودن در تهران، خودش یه پیروزی خیلی بزرگیه و تمام این نامه‌ها و تمام این اقدامات و تمام کارهایی که این مدت انجام شده باعث شده که یک طرحی رو که به صورت یواشکی روی تقویم کمیسیون خارجه مجلس گذاشتن وسط 5 تا کشور دیگه، ایران بین 5 تا کشور دیگه که هیچکی نفهمه و تصویب بشه، در واقع به اینجا کشیده که هنوز نتونستن پروژه استرداد اسدی رو به انجام برسونن. دریا صفایی، نماینده ایرانی تبار پارلمان بلژیک از بروکسل، ممنونم از شما. خواهش می‌کنم. شورای آتلانتیک نشستی با نام حقیقت و عدالت گفتگویی با خانواده‌های قربانیان پرواز PS 752 برگزار کرد که در اون اعضای کمیته خانواده‌های جانباختگان سخنرانی کردند. در این جلسه خانواده‌ها از گشایش پرونده‌ای در دیوان بین‌المللی کیفری خبر دادند. پرونده‌ای که جمهوری اسلامی رو به جنایت علیه بشریت و جرایم جنگی متهم می‌کنه. همکارم سمیرا قرایی از اندیشکده شورای آتلانتیک در مرکز واشنگتن با ماست و همینطور کوروش دوستشناس از خانواده قربانیان پرواز اوکراینی اینجا در استودیو به ما پیوسته. با همکارم سمیرا شروع می‌کنم. سمیرا، بیشتر به ما بگو در مورد تلاش خانواده‌ها برای مطرح کردن این شکایت در دیوان بین‌المللی کیفری. فرداد، این نخستین باره که تعدادی از خانواده‌های جانباختگان در پرواز PS 752 اینجا به آمریکا میان و در یک نشست شرکت میکنند. 7 نفر دعوت شده بودند به نشستی که شورای آتلانتیک برگزار کرد. 3 تن از این مهمانان، آقای حامد اسماعیلیون، البرز صادقی و جواد سلیمانی، به شکل آنلاین حاضر بودند در این نشست و 4 تن به شکل حضوری به اینجا واشنگتن آمده بودند. مهمترین مسئله که در این نشست مطرح شد و خبر تازه‌ای هست این هستش که این خانواده ها با کمک تعدادی از وکلا پرونده‌ای باز کردن در دیوان بین‌المللی کیفری ICC و این پرونده رو در واقع با یک روش بسیار نوینی این پرونده رو باز کردند. مطابق بند 15 اساسنامه روم این پرونده گشوده شده و از اونجایی که کشور اوکراین، کشوری که صاحب اون خطوط هوایی بود که هواپیماش توسط سپاه مورد اصابت موشک قرار گرفت، در سال 2013 یک پرونده‌ای رو در ICC در دیوان بین‌المللی کیفری گشوده و قلمرو خودش رو در اختیار رسیدگی قضایی ICC قرار داده. حالا این خانواده ها به دنبال این هستند که از این مسئله، از این پرونده‌ای که اوکراین پیشتر باز کرده استفاده بکنن. اوکراین قلمرو خودش رو باز کرده تا
حتی دیوان بین‌المللی کیفری دنبال 4 گونه اتهام بگرده: 1 نسل کشی، 2 جنایت علیه بشریت، 3 جنایات جنگی و 4 تعدی. و حالا این خانواده ها مایلند که این پرونده این هواپیما رو از اونجایی که خطوط هوایی هر کشوری به عنوان خطه و قلمرو اون کشور محسوب میشه، این رو هم ببرند تحت اون پرونده و بررسی بکنند و امیدوارند که از این طریق بتونه دادخواهیشون به جوابی برسه. چرا که در 2.5 سال گذشته اونطور که خود خانواده ها و اعضای کمیته انجمن دادخواهی هم میگن تلاششون به جایی نرسیده. حامد اسماعیلی اون امروز در این نشست در شورای آتلانتیک به این مسئله اشاره کرد که هیچ نقشه راهی وجود نداره و دولت کانادا کمکی نکرده به این خانواده ها در فرایند دادخواهیشون و میگه که ما به دنبال رسیدن به عدالت هستیم، اما دولت کانادا به دنبال مذاکره با جمهوری اسلامی ایران هست. نکته است که در صحبت‌های دیگر اعضای این خانواده ها هم به چشم می‌خوره. بسیار از اونها از این مسئله صحبت می‌کنند که خانواده نباید به شکل منفرد و به شکل مجزا بره به دنبال دادخواهی. دولت‌ها باید بیان کمک بکنند و باید در این فرایند دادخواهی یک چیزی باشه که از سوی یک دولت هم پیگیری بشه و کمک بشه به این خانواده‌ها. نکته دیگری که در نهایت اشاره کنم مطرح شد اینجا امروز بحث ایکائو بود و بحث این که حتی بعد از اینکه این موشک‌های سپاه اصابت کرد و هواپیما رو ساقط کرد، سپاه ایکائو یک بیانیه در محکومیت این مسئله صادر نکرد. مسئله رو برخی از خانواده‌ها سیاسی دونستند و در مجموع یک نگاه کلی بود به اون چیزی که تا الان بعد بیش از 2.5 سال چه اتفاقی افتاده و اخباری که در رابطه با گشودن این پرونده تازه در دیوان بین‌المللی کیفری منتشر می‌شد. آقای دوست شناسم تو که همکارم سمیرا هم اشاره کرد، ترجیباً حرف بسیاری از کسانی که حضور داشتن امروز در جلسه از جمله خود شما این بود که به نظر میاد اونقدر که باید و شاید دولت‌ها به خصوص دولت کانادا همراهی شاید قضایی نکرده در رسیدگی به این پرونده. چقدر امید دارید که حالا از طریق دیوان کیفری بین‌المللی پرونده یک پذیرفته بشه و به نتیجه برسه؟ مرسی آقای فرداد از سوال شما. حقیقتش ما امیدوار بودیم که به عنوان به اصطلاح خانواده‌های قربانیان لازم نباشه ما این کارا رو بکنیم و دولت‌های مسئول که درگیر هستن اونها پیش قدم بشن و ما ساپورتشون کنیم. متاسفانه در عرض 2.5 سال گذشته به این نتیجه رسیدیم که ما باید خودمون تا اونجا که امکان داشته باشه این پرونده رو به پیش ببریم. چه بوده مشکل؟ به نظرتون بوروکراسی، عدم عزم سیاسی، چانه‌زنی با جمهوری اسلامی، گره کار کجا بوده؟ در اوایل کار متاسفانه به خاطر این کووید 19 به صورت این چیز جهانی که وجود اومد خیلی از به اصطلاح مسائل رو عملاً تحت شعاع قرار داد و چون ماه‌های اول عملاً حرکت‌های خیلی زیادی میتونست انجام بشه از جمله در ایکائو، ولی متاسفانه به خاطر که تمام انرژی و وقت و از نظر میدیا و هر جای دیگه صرف شده بود در مسئله به اصطلاح پاندمیک. ما در نشست‌ها و صحبت‌هایی که با به اصطلاح از نخست وزیر و وزرای مسئول دولت کانادا داشتیم، اونا واقعا همیشه گفتن که حد اکثر تلاششون خواهند کرد برای پیدا کردن حقیقت و بردن این به اصطلاح گرفتن دادخواهی برای خانواده ها. ولی متاسفانه به نظر میرسه که این به شکل اونجوری که باید شاید در قسمت قضایی و وکلای دولت یه سرلنگاری‌هایی بوده و اندازه کافی وقت و انرژی و ریسورس هایی که لازم بوده به این کار نداده. حتی در منظر سیاسیش هم امروز آقای اسماعیلیون که از طریق اسکایپ ملحق شده بود میگفت که مثلا این درخواستی که بگویید آسمان ایران ناامن هست رو هم دولت کانادا حتی در واقع کمک نکرده که این رو اعلام بکنن. متاسفانه خیلی ما مشکلات زیاد داشتیم، یعنی با مسائل بوروکراتیکی که وجود داره. یه مسئله‌ای که وجود داره به خصوص در کشورهای غربی و از جمله کانادا، عملاً دولت‌ها کاری رو بدون به اصطلاح گرفتن نظر وکلای دولت انجام نمیدن. ما توی تمام مشکلاتی که داشتیم تا حالا بیشتر برمیگرده به جنبه حقوقی و دلیلش هم این بوده که اینا اوایل که این جنایت اتفاق افتاد و این فاجعه احساس میکردن که میتونن با رژیم ایران به اصطلاح وارد مذاکره بشن از نظر دولت و وکلای دولت
و اون پروسه‌ای که لازم به ایکا بره لازمش مذاکره هست. ما میدونستیم که این مذاکرات نهایتاً به جای نخواهد رسید و 7 ژانویه 2022 یعنی چندین ماه پیش، همین حدود امسال چند ماه پیش، اینا به این نتیجه رسیدن و 4 کشور از جمله کانادا، اوکراین، سوئد و به اصطلاح بریتانیا اعلام کردن که مذاکرات با ایران عملاً بی‌نتیجه خواهد بود و از این به بعد باید انرژیشون رو بذارن روی مسئله پیشبرد این کار از طریق قانونی. سمیرا، فکر می‌کنید چقدر این اقدامی که خانواده‌ها الان دارن میکنن در دیوان کیفری بین‌المللی میتونه فشار بیاره بر دولت‌های مختلف دیگری که درگیر داستان بودن، مثل خود اوکراین، مثل بریتانیا، مثل سوئد و علل خصوص کانادا که بیشتر مسافران از اونجا بودن؟ ببین، من با وکیلی که حضور داشت امروز در این نشست شورای آتلانتیک صحبت کردم از اینکه آیا به عنوان مثال لازمه که از دولت‌های درگیر، دولت‌هایی که شهروند داشتن در اون هواپیما مثل سوئد، مثل بریتانیا، کانادا، از اینا ریفرال بگیرن برای دادگاه بین‌المللی کیفری، یعنی در واقع نامه‌هایی باشه که این پرونده رو تقویت بکنه. و این وکیل به من گفت که لازم نیست که این نامه‌ها دریافت بشه، چرا که اینها طبق بند 15 اساسنامه روم این کار انجام دادن، طبق بندی که به هر فرد، گروه یا نهاد اجازه میده که یک مورد از جنایت جنگی یا یک مورد از جنایت علیه بشریت رو به سمع و نظر یک دادستان برسونه. کاری که این خانواده ها دارن انجام میدن این که دارن به دادستان اعلام میکنن که شما که دارین در رابطه با قلمرو اوکراین کار میکنید و دارید بررسی میکنید که اونجا یک جنایت اتفاق افتاده یا نه، با توجه به درگیری اوکراین با روسیه، حالا این مورد هم که مربوط به خطوط هوایی اوکراین میشه زیر مجموعه من قرار میگیره و توجه بکنید به اینکه چه اتفاقی افتاده. وکیل میگفت که تنها مسئله که اینها دارن مطرح میکنن این نیست که یک هواپیمایی در آسمان ایران بوده، آسمان ایران امن نبوده، 2 موشک سپاه بهش اصابت کرده. این موشک ها میتونسته به هر خطوط هواپیمای دیگری برخورد بکنه. بحث فقط اون تعداد در این یک هواپیما نیست، یعنی آسمان ایران برای تمامی شهروندانی که در اون لحظه داشتن در آسمان ایران تردد میکردن ناامن بوده و از این طریق میخوان پیوند بزنند این مسئله رو به جنایت علیه بشریت و جنایت جنگی، با توجه به اینکه ساعتی بعد از حمله به عین الاسد این اتفاق افتاد و از این طریق تلاش دارن تا توجه ICC دیوان بین‌المللی کیفری رو جلب بکنند و تلاشاشون متاسفانه در رابطه با بردن پرونده به ICJ به نتیجه نرسیده، دیوان بین‌المللی دادگستری. به نظر میرسه که این در حال حاضر تنها مفری هست که جلوی روی این خانواده ها قرار داره و همونطور که خودت هم اشاره کردی و آقای دوستشناس، دولت کانادا که خب بیشترین تعداد شهروند غیر ایرانی رو در این پرواز داشت کمکی نکرده و حمایتی نکرده. آقای دوستشناس، میدونم که الان این درخواست رو فرستادید به دیوان بین‌المللی کیفری در لاهه، گمان می‌کنم در خود هلند هم فایل ارسال کردید. بله. آیا دادستان‌ها الان پذیرفتن مرحله بعدی حقوقیش به چه شکلیه؟ در مرحله اول به اصطلاح اعلام رسید است، یعنی که بدونن این به اصطلاح درخواست رسیده به دست دفتر دادستان در لاهه. مرحله بعدی باز کردن پرونده است که شروع کنن صحبت کردن که تحقیقاتی که لازمه به چه شکلی صورت بگیره. چقدر امیدوارید؟ وکلا چه میگن؟ والا ما همیشه امیدوار هستیم که این پرونده اون سیر قانونیش رو طی بکنه و نهایتاً تمام کارهای حقوقی که لازم بشه انجام بشه از طرف وکلای مجربی که به اصطلاح خانواده ها دارن انجام شده و هیچ دلیلی گفته نشده که مثلا چرا دادستان ممکنه اینو بررسی نکنه و همیشه تمام چیزهایی که وجود داره از قبل، پرونده هایی که بوده اونجا، به خصوص در رابطه با اوکراین، این پرونده ها باز هست و در حال بررسی هست. ما امیدمون این هست که این پرونده هم دقیقاً همون سیر رو طی کنه و پذیرفته بشه و تحقیقات بی‌طرفانه‌ای انجام بشه. خیلی کوتاه اگر بفرمایید، خود این جنگ اوکراین چقدر پیچیده‌تر کرده پرونده شما رو؟ متاسفانه پرونده جنگ روسیه بر علیه اوکراین وقتی که شروع شد به اصطلاح 24 فوریه امسال، 2 روز قبلش از طرف به اصطلاح دادستان کل اوکراین در کانادا اومده بودن برای تحقیقات و صحبت با خانواده ها و رد بدل کردن اطلاعات با RCMP که اون پلیس فدرال کانادا هست.
متاسفانه 2 روز بعد از اینکه اینا اینجا بودن به خاطر این مسئله جنگ مجبور شدن که اون تحقیقات رو نیمه کاره بذارن و برگردن به اوکراین. ولی ما همچنان اطلاع داریم که این پرونده بسته نشده و تمام تحقیقاتشون در حال انجام هست. این تنها پرونده جنایی هست که الان در این به اصطلاح در جریان در دادگاه داخلی خود اوکراین. ممنونم از شما. کوروش دوستشناس از اعضای خانواده‌های قربانی پرواز اوکراینی اینجا در استودیو با ما و همینطور سمیرا قرایی همکارم از دفتر شورای آتلانتیک در مرکز واشنگتن دی سی. سپاسگزارم از هر دوی شما. مرسی آقای فرزاد. تشکر. بیننده 24 هستید با من فرداد فرهزاد اینجا در استودیوی ایران اینترنشنال در واشنگتن دی سی. تصاویری زنده داریم از کلیسای وستمینستر در مرکز لندن، جایی که پیکر ملکه الیزابت دوم که طولانی ترین دوره سلطنت رو در بریتانیا داشته در تاریخ معاصر در معرض دید عموم قرار گرفته. همطور که می‌بینید نیروهای پلیس متروپولیتن در حال خداحافظی با ملکه پیشین بریتانیا هستند که صاحب رکورد طولانی ترین دوران پادشاهی بوده در تاریخ معاصر و حالا هم پسر او چارلز سوم. چه جالب شد. اگر همکاران هم بتونن صدای سمیرا رو قطع کنن. بله، چارلز سوم پسر او جانشین او شده و پادشاه جدید بریتانیا خواهد بود. قرار هستش که رهبران کشورهای مختلف دنیا در این مراسم شرکت کنند، هرچند چند کشور از جمله فدراسیون روسیه، میانمار و بلاروس در مراسم خداحافظی با ملکه بریتانیا دعوت نشدند. جمهوری اسلامی ایران هم قرار هست فقط در حد سفیر ایران در بریتانیا در این مراسم شرکت بکنه، ولی بیشتر کشورهای دیگر دنیا احتمالاً در عالی‌ترین سطوح حکومتی نمایندگانشون رو برای وداع با ملکه الیزابت دوم به لندن خواهند فرستاد. ممنون که با 24 امشب همراه بودید. برنامه رو با همین تصاویر زنده از کلیسای وستمینستر در مرکز لندن به پایان میبریم.